بازیگران از نقاط مختلف جهان مخصوصاً هالیوود کانون توجه عکاسان می‌شوند. اما امسال با همه تدابیر امنیتی صدای اعتراض برخی در حال بلند شدن است. بعضی با فریاد، بعضی با یک نماد و برخی با اعتراض به بازیگران ساکت قبل از ورود به کاخ جشنواره. این اعتراضها همه یک محور داشت: فلسطین. و این مسیر طی شده تا مراسم اسکار از 7 اکتبر شروع شد.